الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. جزء دوم دارای موضوعات زیادی هست. ابتدای این جزء در مورد تحویل قبله هست که زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم از مکه مکرمه به طرف مدینه منوره هجرت کردند، 16 یا 18 16 یا 17 ماه به طرف بیت المقدس نماز می‌خواندند. حکم تحویل قبله آمد. البته این تمنای قلبی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بود. فول وجهک شطر المسجد الحرام. و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم از بیت المقدس به طرف بیت الله رو گردانید و این دارای حکمت خداوندی هست و کسی نمیتواند که بپرسد که چرا، چون خیلی چیزها نقل است و عقل نیست. آنچه را که خداوند متعال گفته است باید انسان اطاعت کرد. بعد از اون موضوعات زیادی ذکر شده است که ذکر مقاصد بعثت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است که تلاوت قرآن و تعلیم کتاب الله و تزکیه نفوس و تعلیم حکمت خداوندی و حکمت هایی که در کتاب خداوند متعال هست. و همچنان ذکر شاعر اسلام بعد از اون ذکر شده و همچنان بعضی چیزها رو که یهود از طرف خودشون اینها حلال و حرام میکردن، حدود رو برای حلت و حرمت در یک آیات خداوند متعال ذکر کرده که بعضی از حیوانات رو خداوند متعال حرام قرار داده. بعد به موضوع خیلی مهمی خداوند متعال در این جزء دوم اشاره کرده که اون موضوع قصاص است. یکی از موضوع خیلی مهم در جامعه بشری، زمانی که وقتی قصاص موجود باشد و قاتل همیشه گرفتار می شود و قصاص می شود، اون موقع کسی جرأت نمی کند که کسی را به قتل برساند. و بعد از اون موضوع وصیت آمده است که وصیت خیلی از موضوعهای اساسی در جامعه است که ما حق رو به حقدار بسپاریم و آتوا کل ذی حق حقه. مصداق این باشیم وقتی به هر کس حق اون سپرده می شود، انشاءالله در جامعه ما هیچ خانه جنگی و مشکلات و اختلافات به وجود نمی آید. همچنان خداوند متعال قضیه جهاد رو که یکی از مهمترین موضوعات در شریعت اسلامی از ذکر کرده. البته کلمه جهاد رو می توانیم که در لغت برای چیزهای دیگر استعمال کرد لغتاً، اما در اصطلاح شریعت برای قتال استعمال شده، برای چیزی دیگر نیست. و موضوع قتال و موضوع جهاد خیلی یک موضوع عظیم و بزرگی است در اسلام و در شریعت و در قرآن که خداوند متعال با اهتمام زیادی در قرآن ذکر آن را کرده در آیه های مختلف. و فضل الله المجاهدین علی القاعدین اجرا عظیما. و بر تمام اعمال که و ذروة سنامه الجهاد، این موضوع رو برتریت و فوقیت داده است. بعد از اون سزای مرتدین است. وقتی مؤمن مرتد می شود و از اسلام برمیگردد، خداوند متعال سزای اون را قتل گذاشته است. البته این کار رو هر کس نمی تواند بکند که تفنگ بردار یا شمشیر بردار کسی که مرتد شده از سر او را بزن. نه، باید اونجا شریعت و احکام و قانون و حاکم وقت مسلمان باشد تا این موضوع را حل بکند. و همچنان بعد از اون الله جل شانه موضوع زنان رو ذکر کرده که وقتی اینها مریض می شوند ماهواریشون به وجود میاد، مثلا در ماهی چند روز اینا مریض می شوند و خون شروع می شود، به این حیض گفته می شود. و بعد از اون که بچه به دنیا میاد ولادت می شود، به اون نفاس گفته می شود که اون تقریبا 40 روز است. در این دو حالت خداوند متعال هم بستری رو با خانم و با زن خود حرام قرار داده. و علت اساسی اینم این است که خداوند متعال ذکر کرده قل هو اذن، این نجاست است و این روز مریضی هست، نباید اینجا نزدیک شد. و خداوند متعال البته نفاس رو در قرآن ذکر نکرده، حیض رو ذکر کرده، نفاس ذکر نشده. قیاساً استنباط می شود چون نفاس هم مثل یک ایذا است و ضرر است و نجاست است و مریضی هست، به خاطر این رو قیاس کردن که مثل مانند حیض است. البته در حدیث جدا جدا ذکر شده. به یک نکته دیگر هم اشاره بکنم که خداوند متعال زنها رو برای انسانها که وقتی به نکاح شرعی باشد حلال قرار داده. البته همچنان که در حیض و نفاس
نزدیکت حرام است و از پشت سر هم همچنان خداوند متعال این موضوع را حرام قرار داده که ما این رو می توانیم تفصیلش را در کتاب ها بخوانیم و در قرآن هم تفصیلش را می توانیم پیدا بکنیم و در حدیث هم این من آمده که از این اجتناب بکنیم. بعد از این خداوند متعال فرضیت روزه را و ماه مبارک رمضان را، فضیلت ماه مبارک رمضان رو ذکر می کند که این ماهی است که انزل فیه القرآن، ماه با برکتی است و ماه تلاوت قرآن است و ماه قیام است و ماه صیام است و ماه مغفرت است و ماه رحمت است و ماه عتق من النار است. این تمام ذکر رو در این آیه های بعدی خداوند متعال ذکر می کند و همچنان در کتب این موضوع ذکر شده. البته دوستان من، موضوع در رمضان اعتکاف هم است که ما می توانیم این را بگوییم که سنت مؤکده هست علی الکفایه برای مردان در مسجدی که جماعت خوانده میشه و برای زنان در خانه در یک گوشه برای خود انتخاب بکنند در اتاق می توانند اینها اعتکاف بکنند. و مقصد تمام رمضان و روزه و اعتکاف و تمام این عبادات لعلکم تتقون که در شما تقوا بیاد و پرهیزگاری بیاد. ذکر حج رو خداوند متعال در این جزء دوم ذکر کرده که یکی از شعائر بزرگ اسلامی است که دو رکن اساسی که وقوف عرفه و طواف است که در 5 روز و 5 مقامات 7 عمل رو انجام دادن به این حج میگوید و رساله حج را هم برای شما انشالله در آخر معرفی میکنیم. و قضیه طلاق ذکر شده که طلاق یکی از مسائل خیلی مهمی است در جامعه. اقسام آن ذکر شده که یک طلاق یک است و 2 طلاق 2 است و 3 طلاق 3 است. 3 طلاق یکی نیست. این موضوع هم در کتب فقهی ذکر شده و همچنان در احادیث ذکر شده و خداوند متعال این رو هم ذکر کرده. همچنان قضیه عدت است و اقسام عدت رو خداوند متعال اینجا بیان کرده. برای زنی که مثلا شوهرش بمیرد و یا طلاق بگیرد، برای کسی که بمیرد برای اون چقدر وقت است و برای کسی که طلاق بگیرد برای اون چقدر وقت است. دختری باشد که هنوز عروسی کرده اما به سن بلوغ نرسیده، مریضی ماهواری نمی آید، و برای خانومی که اون به عمری رسیده که مریضیش بند شده و پیرزن هست اون وقتی طلاق بشه یا این دختر بچه طلاق بشه، اینا عدتشون چی هستن؟ مختلف این چیزها رو ذکر کرده. بعد از طلاق حایزه بود 3 حیض رو تکمیل بکند، اگر حیض نیومد 3 ماه رو تکمیل بکند. همچنان زن حامله وقتی طلاق بشود تا وضع حمل عدتش تکمیل می شود و اگر شوهر فوت کرد 400 و مثلا 4 ماه و 10 روز است و حامله بود تا وضع حمل باید منتظر باشد. مسئله رضاعت است که پسر رضاعی، دختر رضاعی، پدر رضاعی، مادر رضاعی، اینا همه مثلا حرمتی که در بین اینها می شود، همچنان این حرمت در مسئله انساب حقیقی است. در وصلت انساب حقیقی مثلا نکاح با مادر حرام، با خواهر، با خاله، با عمه، اینها انساب حقیقی هستند که نسبت حقیقی با اینا داری در رشته و در وصلت نمیتانی، این حرام است. و همچنان در رضاعت هم حرام می شود، در رضاعت هم این موضوع حرام است. و در آخر خداوند متعال نماینده بر حق که طالوت بوده در مقابل نماینده باطل که جالوت بوده، خداوند متعال این را ذکر می کند که اون قدرت هم داشت، زور هم داشت، طاقت هم داشت، همه چیز داشت جالوت، ولی خداوند متعال طالوت رو موفق می کند و نصرت می بخشد. فهزموهم باذن الله. و خداوند متعال این موضوع رو ذکر می کند برای ما که کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. و در اخیر هم یکی از رساله ها و بعضی از رساله ها، البته 2-3 تا رساله استاد گرامیمون متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس گومن حفظه الله تعالی براتون یادآوری میکنم که این رساله ها و یا کتاب ها رو حتما بگیرید، مطالعه بکنید تا در وقت مشکلات انشالله اون مسائلی که شما میخواهید به دست شما برسد. کتاب حج و عمره است و رساله مسئله طلاق 3 هست و رساله فقه حنفی پر اعتراضات کی جوابات به خاطر رضاعت. خداوند متعال به ما توفیق عمل بدهد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.